خلاصه وظیفه یا سامری تاسک وظیفه‌ای هست که تعدادی از وظایف رو در زیر مجموعه خودش داره و برای ساماندهی وظیفه‌ها در یک سلسله مراتب یا یک ساختار درختی استفاده میشه. سامری تاسک میتونه دو روش زمانبندی داشته باشه، همینطور که وظایف داشتن. روش زمانبندی منیوال یا دستی، همینطور که در روش زمانبندی برنامه‌ریزی انتقال میبینید، روش زمانبندی دستی برای مشاهده کافی بودن زمان برای مجموعه وظایف زیر مجموعه این سامری تاسک هستن. برای مثال اگه نگاه بکنید، ما عدد 59 روز رو همونطور که در ویدیوهای قبلی هم در موردش صحبت کردیم برای این وظیفه در نظر گرفتیم. پس از اینکه مجموعه وظایف زیر مجموعه این سامری تاسک یا خلاصه وظیفه رو زمانبندی کردیم و روابط رو ست کردیم، دیدیم که طول این وظایف بیشتر شد. همینطور که در نمای گانت می‌بینید نوار قرمز رنگ نشان دهنده مجموع زمان وظیفه‌های زیر مجموعه این خلاصه وظیفه هستند. و نوار مشکی رنگی که در بالای اون قرار گرفته نشون دهنده زمانی هست که ما در نظر گرفتیم برای انجام این خلاصه وظیفه. همونطور که می‌بینید میتونیم مقایسه انجام بدیم و تفاوت این دو نوار نشون دهنده اینه که زمانبندی ما تا چه حد به اون چیزی که می‌خوایم نزدیک هست. برای ایجاد یک خلاصه وظیفه میتونیم به پایان طرحمون مراجعه بکنیم و در ریبون یا نوار ابزار روی گزینه سامری کلیک بکنیم. همینطور که می‌بینید یک سامری تاسک یا خلاصه وظیفه و یک وظیفه خالی در زیر مجموعه ایجاد میشه. این وظیفه خالی به این دلیل ایجاد میشه که هیچ سامری تاسکی بدون زیر مجموعه نمیتونه ایجاد بشه. نام این وظیفه رو وارد می‌کنیم و برای تاسکی که در زیر مجموعه سامری تاسک هست یک نام رو انتخاب می‌کنیم. همونطور که می‌بینید روش زمانبندی این سامری تاسک یا خلاصه وظیفه روش خودکار یا آتو اسکیجول مود هست. به همین دلیل دیوریشن یا مدت زمان این وظیفه بر اساس طول وظایفی که در زیر مجموعه اون قرار دارن به صورت خودکار وارد میشه و شما عدد تخمینی برای انجام این سامری تاسک نمیتونید در قسمت دیوریشن وارد بکنید. در صورتی که بخواید برای مجموعه وظایفی که قبلا ایجاد شدن یک خلاصه وظیفه ایجاد بکنید، تنها کافیه که اون مجموعه وظایف رو انتخاب بکنید و دکمه سامری تاسک رو در ریبون کلیک بکنید. برای مثال من این وظایف رو انتخاب میکنم. وظیفه اول انتخاب میشه، دکمه چپ موس رو روی اون نگه می‌داریم و تا پایان وظیفه‌ای که در نظر داریم موس رو می‌کشیم و دکمه چپ موس رو رها می‌کنیم. دکمه سامری رو کلیک می‌کنیم. همینطور که می‌بینید یک سامری تاسک خلاصه وظیفه ایجاد میشه و مجموعه وظایفی که انتخاب کردیم در زیر اون قرار می‌گیره. نام این وظیفه رو انتخاب می‌کنیم. خب همینطور که دیدین پس میتونیم یک سامری تاسک برای مجموعه وظایفی که موجودن در طرحمون ایجاد بکنیم. پس روش زمانبندی دستی برای یک سامری تاسک برای اینه که ما یک پروژه رو از بالا به پایین زمانبندی بکنیم و بتونیم مقایسه بکنیم بین آنچه که می‌خوایم طول بکشه مجموعه از وظایف و آن چیزی که طبق طرحمون اتفاق میفته. مقایسه‌ای که میتونیم به این دو روش انجام بدیم به این صورت هست که روش زمانبندی خودکار به صورت اتوماتیک توسط نرم افزار و بر اساس وظایف زیر مجموعه‌اش دیوریشن سامری تاسک محاسبه میشه و در روش دستی شما به شکل منیوال یا دستی مدت زمان رو در قسمت دیوریشن مقابل سامری تاسک وارد میکنید. پس سامری تاسک یا خلاصه وظیفه ایست با مجموعه از وظایف که برای ساده سازی رهگیری یا پیگیری کارهایی که باید توی اون پروژه انجام بشه ایجاد میشن.